ناز میکنم. نه این کارو نکن. چی کنم عشقم؟ من جز این کار هیچ از خودگذشتگی نتونستم بکنم. عشق یعنی از خودگذشتگی. اگه جانم فدا باعث رحمت برادرم. اگه چی جانم؟ کم تر دیگه برادرم، کم تر دیگه. گپ دگرفته ایسا کم تر دیگه بزنه که بزگریم دست بشیم. با جانم فدا هزار. اگه چی؟ اگه عشقم، اگه منو دوست داشته باشی و من و تو سهم هم دیگه باشیم، خدا مهر هیچ کسی رو تو دل من نمیندازه، مهر هیچ کسی هم تو دل تو نمیندازه، فقط چشمات منو میبینه. ولی اگه به درد هم نخوریم و نیمه گم شده هم نباشیم، از هم دیگه جدا میشیم. عزیزم من نمیخوام که از تو جدا بشم. من تو را میخوام. میخوای؟ میفهمی؟ من میخوام که تو مال من باشی عزیزم. من میخوام تو مال من باشی. اگر دخترای توجیک برادر را بپرسم یه دقیقه. برادر را به نظرتون من و حاجی بانک نیمه های گم شده همیم؟ این منم این حاجی بانک؟ یا به نظرتون اصلا به درد هم نمیخوریم و عاشقیمون سوء تفاهمه؟ اونایی که میگن به درد هم میخوریم نیمه گم شده ایم 85، اونایی که میگن نه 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 69. بنویس همه کسا 85 عزیزم. هم 85 می نویسن. همه ایرانی ها نوشتن 69. همه ایرانی ها هر کی نوشته 69 ایرانیه. برادر ایرانی چرا؟ عزیزم عشقم یه سوال کنم. شما اینه ما وقتی میگم که میخوام که تو مال من باشی، یعنی این گپ خوبه؟ اگر دختری تاجیک تا اگر بگوی که من میخوام که تو مال من باشی، ده کله میگیره تموم ده جانم. این مد خیلی نیسته. میخوام که تو مال من باشی. کیراک مال گفته ایسی کفتا دو تا میگیره تپ تپش. یکی نوشته تو اگه زنه حاجی بانک بشی بدبخت میشی. اون هر روز عروس بازی میکنه و با این و اون عاشقی میکنه. عزیزم یعنی تاجیکستان آمدم فقط 5-1 میشنم دیگه عزیزم. عروس بازی نمیکنم عزیزم. جانم راست میگم دروغ نمیگم. فقط 5-1 میفهمین عزیزم. تو شد دیگه چی میگه پانش میکنی؟ میکنم یکم پانش عشقم. یکم پانش اینه که رقص میکنی. رقص یکم. دوم پانش عزیزم خودت را بینی میگین. اینا چی میگین؟ بینیت را میزنی خون بیایه. این دومین پانشه. انیسه خوشم جانم سازی سامت خوبه. دومین پانش خودت را میزنی تو بینیت خون بیایه. این دومین پانشه. میشه رحمت جا منی سامت خوبه چکر جانم. این دومین پانش. همه کسا بود چشش به انیسا افتاد. الان منو تیک پاره میکنه. ببینید همه کسا. عزیزم اینجوری نبود عشق. این دومین پانش بود عزیزم. این دومین پانش بود.
سومین پانش یک سیب زیری زمینی را میگیری توی زمین میمانی مثل گاو میخوری عزیزم. انیسه جانان میشو جان رحمت خود سازی مثل گاو یک کارتشکا را سیب زیری زمینی را میخوری. این سومین پانشه. چهارمین پانش مشخص شد. همه دارن می نویسن عشق حاجی بانک الکیه. دیدی یه تا وقتی دخترای کراشش نیستن تو افیرش عاشق توه، وقتی میان تو رو پاره میکنه. همه نوشتن. عزیزم این سیومین پانش بود. چهارمین پانش عشقم این ساعت را میزنی میشکنی. این ساعت را میزنی میشکنی. این ساعت دستت را. نیسه ما هم جام دوستت میدارم جان مخرم دارم. این چهارمین پانش بود. پنجمین پانش عزیزم پنجمین پانش انیسا پنج واه چیزه دور درامات. پنجمین پانش عزیزم پنجمین پانش این را میبرداره این توی چی میگه ستول میگین چی میگین اینا شما زیری کن میگین چی میگین اینا چی میگین میشینی کوین 6 تا جانم میگه چی میگین شما صندلی زیر کن چیه؟ خب صندلی این را میبرداری 30 تا میشینی میخیزی. میدونی این 200 کیلو وزنشه؟ فکر کردی کوچولوه؟ ببین چقدر بزرگه؟ تو که ورزشکاره اصلا من نمیتونم زیری مازا تا اکل تو دومر فیروز التیماس پانیشه باتل را بجا باتل را دلشاد بگرم بازی را بجو همه کسا ایجاد همه ایرانی گب زایسه همه کسا خب چی پانیش میکنی؟ حاجی بانک عزیزم یادته که اون شب که با هم قهر کردی من صداتو گرفته بودم 2 بار بردم 2 تا پانیش از قبل به من بدهکاری یادته؟ بعد چی میخوای؟ 4 راند من بردم 2 تا پانیش به من بدهکاری. الان پاشو پانیشا رو با هم انجام بدیم. حاجی بانک مرسی عمر پاشو با هم دیگه رقص عربی کنیم. پاشو نبی 2 تا پانیش به من بدهکاری نتشرید. عمر وای ندیم یادت رفت 4 دست بردمت اون شب پانیش نرفتی انداختیم. پاشو حاجی من نفهمیدم حاجی من پانیش میکنم تو پانیش میکنی عزیزم اون شب که چوپان برام 1 و 2 میزد صدای تو رو خف کرده بودم. من تو لوکیشن نیستم 10 که بیا مایل رقص میکنم بیا عظمت الله جان ارحب آمد پاشا با هم بیا رقص بیا تو میرقصی من عین تو میرقصم. موزیک بذار با هم برقصم. من عین تو اینجوری تو خودت من عین خودم نمیرقصم عین تو برقصم. چرا عین من چی با میرقصم مدل هستی عزیزم اینجوری تو خوشگلی تابخ عزیزم یا تابخ عزیزم
تبریکش کنم. نکبخت گفتم. نکبخت خریده احسان فرید جان حاجی داره خونه میخره میخواد زن بگیره حاجی یعنی که یانگه تایی اجینا نگوه ای اجینا باشه ما مایمونم جان گوش یه پاشو دیگه پاشو از یک کس اینجا میخواد زادروز داشته میگه که یک فرید جان بیا من خط تبریک کنم صغیر جرات چه جرات خبر نداره نیکبخت تبریک گفته ایسی من خط تبریک کنم بردار جان سیراونا میای زادروز میای که خریبیده فرید جان همه کسی فرید جان تبریک میکنه فرید جان تا زادروز